وقتی از یک نفری میپرسی تو کی هستی، تعریف میکنه از خودش، میگه پدر من اینه، مادر من اینه، قوم و اقوام و قبیله من اینها هستن. این میشه هویتش. یکی از هویت‌های بزرگی که پدران ما به ما دادند، خداوند رحمتشون کنه، و مادران ما حسین چی بودن، این جزء هویت میگن. برخلاف خیلی که شاید امروز امشب جای دیگه هستن، ولی دل شما همین جوانهایی هم که اومدن به برکت حضور پیرمردها بزرگان، این هویتشونه که گفتن بریم مجلس امام حسین در حسینیه امام حسین. امیرالمومنین شروع کنیم. به میدان رفت امیرالمومنین در جنگ‌های قبلی در زمان پیامبر، شعری که خوند خودشو معرفی کرد، گفتش انا الذی سمتنی امی حیدره، به اسمی که مادرش براش گذاشته بود افتخار میکرد. در کربلا هم همینطوری بودش. جناب قاسم ابن الحسن رجزش چیه؟ رجز که خواندش گفتش که ان تنکرونی فانا ابن الحسن، یعنی هویتشون رو معرفی میکردن در برابر دشمن، افتخار میکردن به هویتشون، چون هویت کار میکنه. بچه هاتون رو هویت بهشون بدید، فراریشون ندید که بگه من بیام اونجا بهم نیش بزنم، بیام اونجا حرف دیگه‌ای بهم بزنم. نه، من یه دوستی داشتم اهل تاتارستان، جوونا شاید تاتارستان رو بشناسن، کازان یادتون هست؟ مسابقاتی توش برگزار شده بود، فوتبال بود، چی بودش؟ کشتی بود. نظرش هم یه چیزی بودش، فوتبال بود چندین سال پیش. مرکز تاتارستانه. تاتارها رو ما چطور میشناسیم؟ تیمور لنگ چجور آدمی بود؟ وحشی، خونخوار، خانمان برانداز. این دوست من 18 سالش بود، آمده بود ایران، گفت ما 3 نفریم شیعه شدیم اونجا. هیچ شیعه دیگه تو تاتارستان در اون موقع البته 16-17 سال پیش وجود نداره. منو مأمور کردم بیام اینجا دین رو یاد بگیرم، برگردم اونجا یاد بدم. خون بالا می آورد به خاطر خشکی هوای قم، ولی میگفت وای میستم باید یاد بگیرم. گفتم که بچه‌های ما که 18 ساله 12 ساله میرن سربازی فرار میکنن، تو 1000 خورده کیلومتر کوبیدی اومدی اینجا به خاطر دین. بعد بهش پرسیدم ازش، گفتم که شما تاتارها رو چطور معرفی میکنید؟ خواستم اینم مثل ما میگن خونریز بودن، بیرحم بودن. گفت قوم ما یک قوم سلحشور و شجاع بودن، اینطوری معرفی میکنن. یعنی بهش هویت داده بودن سلحشوری و شجاعت. امام حسین علیه السلام هم وقتی وارد میدان شد خودش رو اینطور معرفی کرد. در رجزش میفرماید که الموت اولا من رکوب العاری و العار اولا من دخول الناری، انا الحسین ابن علی احمی عیالات ابی. من حسین ابن علی هستم، یعنی هویتش رو باز معرفی کرده در رجزی که میخونه. کسی که هویت نداشته باشه، این آیه رو بخونم و تموم کنم. کسی که هویت نداشته باشه، در قرآن یک آیه دربارش نازل شده، خیلی خطرناکه. حاج آقاها نمیخونن این آیه رو، تفسیر نمیکنند. میفرماید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فلا تطع كل حلاف مهین. آدم بی هویت اولین علامتش این هستش که قسم میخوره، بیجا قسم میخوره و مهمم نیست براش قسم خوردن. این یک، یعنی قسم دروغ خوردن. حماز مشاء بنمیم،
مردم رو مسخره میکنه با چشم و ابرو. بین مردم میره میاد نمیمه میکنه. نمیمه چیه؟ سخنچینی، یعنی دو به همزنی. معتدن اثیم، زورگوه، از حد میگذره و گناه براش عادیه. خب این چیه خدایا؟ عتل بعد ذلک زنیم. این کسی که این علامت ها رو توش دیدید آدمیه که اصل و نسب نداره، بی اصل و نسب، همش با هم باشه، بی اصل و نسبه. آدم بی اصل و نسب این اختلالات روانی رو داره. اینا اختلال روانی هر کدومشون. آدمی که روانی باشه هی میاد پیش مردم هی قسم میخوره، هی میخواد دو به هم زنی کنه میان دو کس. قدیما گلستان میخوندن میان دو کس، تو مکتب خونه منظورم، جنگ چون آتش است، سخنچین بدبخت احسن هیزم کش است. اینقدر بی‌هویتی سخته که 7-8 تا اختلال روانی رو خدا میشموره، میگه این کسی که پست بی‌هویت هستش اینها رو همه رو با هم داره. اگر دقت کرده باشید در محیط روستا این همه جرم و جنایت نبود، چون محیط سنتی بود، همه هویت خودشون رو داشتن. تو شهر که میام، من خیلی شهرها بودم، ببینید توی شهر خودشون، شهر کوچیکه، چادر سرش میکنه، میرفت مرکز استان مانتویی میگشت. اگر میخواید جوانانتون فردای روزگار باعث افتخارتون بشن، اولین قدم هویت بخشیه. از پدران بهشون بگید، از ایل و قبیله و تبارشون بهشون بگید و از دینشون بهشون بگید. دین امشب و روز تاسوعا مخصوص کیه معمولاً؟ مخصوص حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام. حضرت ابوالفضل عباس هم هویتش رو در رجزش معرفی کرد. هویت حضرت ابوالفضل چی بود؟ آمد که به میدان رجز خان گفت یا نفس من بعد الحسین هونی. خودش رو وابسته به حسین نشان داد. این که روزه میخونن میگن که برادر نگفت، درسته، برای اینکه خودش رو وابسته به برادرش میدونست، وابسته به امامش میدونست. اینه که حضرت ابوالفضل شد حضرت ابوالفضل. یا نه بعد حسین، دنیا بعد از امام حسین به چه درد من ابوالفضل میخوره؟ هویتش رو اینجوری نشون داد، برچسب زد به خودش. ما هم هممون باید این برچسب‌ها رو داشته باشیم. برچسب دین. یه زمانی 20 سال پیش، 30 سال پیش میگفتند که حدیث هست در آخر الزمان دین نگه داشتن مثل چیه؟ آتش نگه داشتن در کف دست. امروز حس میکنید یا نه؟ موسیقی باید گوش بدی، ربا باید بگی، بایدی هست. با بانک کار کنیم رباست. دین چجوری میخوای نگه داری؟ تلویزیون رادیو روشن میکنی، گوشی هم داری، موسیقی رو حتی هر که زنگش که موسیقی هست. اینجا اون هویت رو باید نشون بدی. حداقل هویت حداقلی. هویت حداقلی چیه؟ هویت حداقلی اینه. تمام. بسم الله الرحمن الرحیم. میدونستید؟ هویت حداقلی اینه که من مارک اسلام میزنم. بسم الله یعنی اسم، یعنی وسمه. وسمه یعنی برچسب. به قول قدیمی ها که برچسب نبود، قدیمی ها که داغ میزدن گله ها معلوم بشه کی برای کیه. امروز برچسب هستش، رو هر جنسی، رو هر چیزی یه برچسب میزنن، یه اتیکت میزنن، معلوم میشه چی بالا چیه. اگر نمیتونی عمل کنی خیلی چیزها رو، خیلی بخشای دین رو نمیتونی عمل کنی، ولی این برچسب دین رو اقلن داشته باش. بذار به مو برسه ولی پاره نشه.
بسم الله الرحمن الرحیمت رو داشته باش، برچسب یا الله یا رحمان یا رحیم رو داشته باش و حسینی بودنت رو. هویت بدید به بچه ها. کل صحبت من این بود.